مطلبی که امروز میخوام بگم فکر میکنم خیلی مهمه، به خاطر اینکه از وقتی که خودم هم این موضوع رو فهمیدم توی خونه زندگیم انجام میدم و این باعث شده که تأثیرات خیلی خوبی داشته باشه، نتایج خیلی خوبی بگیرم که امروز تو این ویدیو هم میخوام برای شما توضیح بدم. ما هممون فکر میکنیم که آلودگی های بیرون، هوای آلوده یا دست دادن با یه بیمار باعث میشه که میکروب و یا باکتری ها به ما منتقل بشه، ما بیمار بشیم، در حالی که ما ناآگاهانه خودمون داریم محیط زندگی خودمون و محیط خونه و خانواده‌مون رو به خطر میندازیم با استفاده از محصولات شیمیایی که داریم استفاده میکنیم تو خونه هامون و این محصولات شیمیایی که به طور گسترده داره تبلیغ میشه راجب خوبی هاش، راجب بی خطر بودنشون، در حالی که خطرات جبران ناپذیری رو ایجاد میکنن، مخصوصا در سلامت خودمون و فرزندانمون که حتما باید اینها رو جدی بگیریم. بذارید با یه داستان بگم که این موضوع برای هممون شفافتر بشه. خانمی بود به اسم سارا، حدود 35-36 ساله، که یه جفت پسر دوقلو حدوداً 1 ساله داشت به اسم آراد و آزاد. خودش هم پرستار بیمارستان بود و هممون میدونیم که کسانی که توی کادر درمانی و پزشکی کار میکنن خب نسبت به آدم‌های معمولی اطلاعات بیشتری دارن راجع به این مسائل و خیلی سعی میکنن که محیط زندگی خودشون رو هم پاک و پاکیزه و عاری از میکروب و آلودگی نگه دارن و باعث شده بود که سارا توی خونه زندگی خودش هم خیلی اهمیت میداد به پاکیزگی، نظافت و تمیزی و سعی میکرد که چون بچه‌هاش هم کوچیک بودن، 1 ساله بودن و روی زمین بازی میکردن، سعی میکرد که هر روز زمین رو با این مواد شوینده و ضد عفونی کننده تمیز بکنه، تی بکشه، ضد عفونی بکنه و حتی اسباب بازی های بچه هاش رو هم آخر شب که بچه ها میخوابیدن اینها رو هم میشست، ضد عفونی میکرد، خشک میکرد و میذاشت سر جاشون که فردا بچه ها دیگه توی محیط پاک و پاکیزه و امن بازی بکنن، بهداشتی. ولی و همینطور لباسهای خودشون، لباسهای بچه ها رو توی لباسشویی میریخت، با محلولهای خوشبو کننده و ضد عفونی کننده تمیز میکرد، خشک میکرد. بعد از خشک شدن اصلا یه بوی خیلی خوبی میداد این لباسها که خیلی احساس خوبی میداد. بعد ظرفا رو همینطور، ظرفا رو هم میشست، ضد عفونی میکرد. هفته 1 بار ملافه تخت بچه ها، رو بالشتی ها و اینها رو همه رو میشست، ضد عفونی میکرد. خلاصه خیلی اهمیت میداد به اینکه خونه زندگیش کاملا بهداشتی، عاری از میکروب و آلودگی باشه و تمیز باشه. و همینطور توی خونه خیلی علاقه داشت به استفاده از شمع‌های معطر. توی خونه انواع و اقسام شمع‌ها رو با عطرهای مختلف خریده بود، تو هر اتاقی گذاشته بود و هر روز یکی از اینا رو روشن میکرد. یه روز نارگیل روشن میکرد، یه روز عطرای دیگه، خلاصه هر روز یکی از این عطرها رو روشن میکرد برای اینکه خوشبو بشه. وقتی وارد خونه سارا میشدی انقدر این خونه از تمیزی، از نظافت برق میزد و انقدر خوشبو بود که اصلا یه انرژی خوبی به آدم منتقل میشد و سارا شده بود یه الگویی برای افراد خانواده، دوستان و همکارانش که همه ازش الگو میگرفتن و سعی میکردن که توی خونه زندگیشون انجام بدن این چیزها رو تا همینجور پاکیزه باشن. هرچند خود سارا از قبل از ازدواجم، از وقتی که دختر خونه بود، هم یه دختر خیلی تمیز و منظمی بود. یه مدتی گذشت، بعد از مدتی، منظورم اینه که خب حالا مثلا چندین ماه گذشت و دید که روی بدن بچه‌هاش آراد و آزاد یه جوش‌های ریز، یه دونه‌های ریز قرمز رنگی مشخصه، مخصوصا توی پشتشون و روی کتفاشون مشخصه و همینطور یه سرفه‌های خشکی هم میکنه. یکیشون مخصوصا آراد سرفه‌های خشکی هم میکنه که خب اول اینو ربط داد به حساسیت و یا سرماخوردگی و طبیعی دونست. خب همه مادرها همین کارو میکنن، فکر میکنن که مثلا بچه الان یا سرماخورده، در شروع سرماخوردگیه که سرفه‌های خشک میکنه، و یا این دونه های ریز قرمز رنگ روی بدنش حتما به خاطر مثلا آلرژی که به
یه ماده غذایی داشته، حالا توی غذا فلفل زده یا هر چیز زده، به خاطر اونه، طبیعی میدونن. ولی بعد از مدتی دید که شبها آراد با سرفه‌های خیلی خشک از خواب بیدار میشه که باعث میشه حتی آزادم با اون صدا بیدار شه، بیقرار باشن، خیلی گریه بکنن، دونه‌های ریز رو بدنشون خیلی بیشتر شد. حتی خود سارا هم صبحها که از خواب بیدار میشد تقریبا هر مثلا یه روز در میون 2 روز در میون با سردردهای شدید از خواب بیدار میشد، مثل میگرن مانند. قاعدگیاش نامنظم شده بود همراه با دردهای شدید که اصلا نسبت به قبل خیلی دردش غیر قابل تحمل شده بود واسش و به همه اینا رو عادی میدونست و تصمیم گرفت که بچه‌هاش رو ببره دکتر که ببینه اصلا این دونه‌های قرمز چرا خوب نمیشن، به خاطر اینکه خودش برمی داشت هر روز از این پمادای ضد آلرژی ضد حساسیت میزد، یه ذره خوب میشد ولی دوباره شروع میشد، درمان نمیشد. وقتی که پزشک از اینا آزمایش گرفت، جواب آزمایش نشون میداد که اینها به یه ماده شیمیایی حساسیت دارن، آلرژی دارن و از دکتر از سارا پرسید که تو خونه از این محصولات ضد عفونی کننده و محصولات شیمیایی استفاده می‌کنی مثل وایتکس و اینجور چیزا؟ خب توی بیمارستان ها اتاق عمل برای ضد عفونی کردن اینها از همین وایتکس و محصولات شیمیایی ضد عفونی کننده خیلی قوی استفاده میکنن چون محیط بیمارستانیه. و سارا گفت نه من وایتکس استفاده نمیکنم ولی پزشک بهش این اطمینان رو داد که حتما داری از یه محصولات ضد عفونی کننده استفاده میکنی، که اونجا دوزاری سارا افتاد و فهمید که آره داره از محصولات ضد عفونی کننده‌ای که توی فروشگاه هستش و همه میخرن و تبلیغات گسترده‌ای هم راجبشون هست از همونها استفاده میکنه و پزشک گفتش که بچه‌ها به اونها آلرژی دارن، اونها رو باید از زندگیت حذف بکنی. حالا چه ضد عفونی کننده هایی که برای زمین استفاده میکنی، برای اسباب بازی ها استفاده میکنی، حتی اونهایی که برای شستن لباس ها استفاده میکنی و حتی شمع‌های معطری که داری استفاده میکنی، تمام اینها باید از خونه زندگیت حذف بشه و توضیحاتی رم داد، دلایلی رم داد. ولی سارا به خاطر اینکه خب عادت کرده بود به این رفتار، یعنی یه جورایی باورش شده بود که چون بچه‌ها رو زمین بازی میکنن باید پاک و پاکیزه باشه، خب نمیشه که با آب تی بکشی زمین ضد عفونی نمیشه، تمیز نمیشه و نمیتونست این باورش رو ترک بکنه. خب یه باوری که ریشه کرده باشه توی ذهن، تغییر دادنش خیلی سخته چون ذهن به همین راحتی نمیپذیره، حتما باید دلیل قانع کننده برای ذهن بیاری بارها و بارها تا اون ذهن بتونه بپذیره که آره الان این باور باید تبدیل بشه به یه باور دیگه‌ای. سخته، اینجور مواقع خیلی سخته و خودش اومد شروع کرد توی اینترنت تحقیق کردن، مقاله های زیادی رو خوند، ویدیوهای زیادی رو نگاه کرد تا رسید به مصاحبه یک خانم دکتری به اسم خانم دکتر سارا لانگ که متخصص سمشناسی هست، یعنی یکی از برجسته ترین متخصصان تاکسیکولوژی هستش، سمشناسی هستش، که داشت صحبت میکرد دقیقاً راجع به همین محصولات شیمیایی که همه ما تو خونه هامون هر روز داریم استفاده میکنیم. با توجه به تحقیقات زیادی که این خانم دکتر سمشناس انجام دادن، به این نتیجه رسیدن که تمام محصولاتی که روزمره ما داریم تو خونه زندگیامون استفاده میکنیم برای پاکیزگی، برای خوشبو کردن خونه ها، از جمله شمع‌های معطر، ضد عفونی کننده های لباس، زمین، ظروف و همینطور اسپری های خوشبو کننده، اسپری های زیر بغل، مام زیر بغل و عطرها و همینطور لوازم آرایشی، تمام اینهایی که ما داریم استفاده میکنیم دارای ترکیبات شیمیایی خطرناکی به نام پارابن ها، فتالات ها و ترکیبات سمی هستند که در طولانی مدت تأثیر منفی خیلی جبران ناپذیر روی سلامت انسان ها میذارن، که در واقع اینجور توضیح میدادن که کارخونه های امریکایی و اروپایی که دارن اینها رو تولید میکنن یه سری ترکیبات شیمیایی خطرناکی دارن استفاده میکنن، ولی به خاطر اینکه خب بازار مصرفشون بالا بره، ولی
اسم اون ترکیبات رو روی محصول نمی نویسن، فقط اون اسم ترکیباتی رو می نویسن که بی خطره و اگر مشتری بخونه میفهمه که این کاملا امنه و مناسبه. ولی در واقع یه سری از اون اصل کاری‌ها که خطرناک هستن رو حذف میکنن، حتی اون برندهای معروف، و توضیح میدن که این ترکیبات شیمیایی که تو اینا استفاده میشن باعث اختلال هورمونی در خانم‌ها و آقایان میشن، مخصوصا اختلال در هورمون‌های جنسی آقایان و خانم‌ها میشن، باعث اختلال در قاعدگی خانم‌ها، دردهای شدید قاعدگی میشن، تضعیف سیستم ایمنی بدن، باعث سرطان سینه در خانم‌ها، سرطان ریه و انواع سرطان‌های دیگه میشن، باعث ایجاد ناباروری در خانم‌ها و یا تولد فرزندانی مشکل دار، چه از لحاظ جسمی و یا از لحاظ ذهنی میشه. یعنی باعث میشه که فرزندانی که دنیا میان عملکرد شناختی ضعیفی داشته باشن، سیستم عصبی حرکتیشون ضعیف باشه، بیش فعال باشن، یا مشکل ذهنی داشته باشن و یا مشکل جسمی داشته باشن. به خاطر همونه که الان هر چی که علم پزشکی داره پیشرفت میکنه، ولی خب ما داریم میبینیم که مشکلات جسمی، بیماری‌ها، تولد فرزندان مشکل دار، اینها هی داره تو دنیا بیشتر و بیشتر میشه و به خاطر اینه که ما ناآگاهانه داریم از این محصولات تو خونه هامون استفاده میکنیم و فکر میکنیم که الان خونه هامون یه جای امن، بهداشتی، کاملا سیف هستش برای خودمون و فرزندانمون، در حالی که خودمون خونه هامون رو جایگاهی درست کردیم که پر از مواد سمی، ترکیبات شیمیایی خطرناکیه که خود همینها مستقیما از راه تنفسی، از طریق پوست با بدن ما، حالا چه مستقیم چه غیر مستقیم، تأثیر گذاره و باعث بیماری ها و مشکلات زیادی میشه. مشکلاتی مثل افسردگی. چرا خیلی ها الان افسردگی دارن؟ حالا نمیگم همه دلیلش اینه، یکی از دلایلش این میتونه باشه، چون هر مشکل و بیماری ایجاد میشه عوامل مختلفی درش دخیلن، فقط یه عامل نیست. باعث افسردگی میشه، باعث اضطراب میشه، همونطور که سارا خودش با سردردهای شدید مثل میگرن از خواب بیدار میشد، اختلالات قاعدگیش خیلی مختل شده بود، دردهای شدید داشت و اینها مشکلاتیه که این خانم دکتر سمشناس تأکید میکنه و میگه که این محصولات رو نباید استفاده کنید. حتی اون مصاحبه کننده هم اسپری خوشبو کننده بدن خودش رو و مام زیر بغلش رو نشون میده و میگه که اینها چطور، و میگه که اینها هم همون ترکیبات رو داره و مصاحبه کننده اون اسپری و مام رو میندازه توی سطل زباله که در کنار دستشه و میگه من دیگه استفاده نمیکنم اینها رو. یعنی تمام اینها دارای همین ترکیبات شیمیایی خطرناک هستن. اگر دچار حساسیت‌های پوستی و یا تنفسی هستید، اگر دچار آسم و اگزما هستید و یا اگر دچار خارش پوست و خشکی پوست هستید و یا حتی ترک پوست و همینطور مشکلات دیگه‌ای که نام بردم هستید، بدونید به خاطر استفاده از همین محصولات شیمیایی که حاوی ترکیباتی هستن که از اونها به عنوان مواد هورمونی یا مواد شبه هورمونی استفاده میشه و مستقیما بر غدد درونریز بدن ما تأثیر میذاره و سیستم ایمنی بدن ما رو ضعیف میکنه. حالا چه جایگزینی میتونیم برای اینا استفاده کنیم که هم خونه پاک و پاکیزه و تمیز و ضد عفونی شده داشته باشیم و هم یه خونه معطر و خوشبو داشته باشیم؟ میتونیم از ترکیبات ارگانیک استفاده کنیم به جای استفاده از محصولات شیمیایی، همون کاری که سارای داستان ما انجام داد. کاری که سارا کرد این بود که اومد به جای محلول‌های ضد عفونی کننده که برای شستشوی کف خونه استفاده میکرد برای اینکه بچه‌هاش توی بهداشت و امنیت باشن، اومد از ترکیب سرکه سفید، آب و روغن درخت چای استفاده کرد. این ستا رو با هم مخلوط میکرد. این ستا رو میتونید شما هم با هم مخلوط بکنید، توی آب بریزید و با اون کف خونه هاتون رو طی بکشید. نه تنها باعث ضد عفونی شدن و از بین رفتن باکتری ها و میکروب های زمین میشه، بلکه باعث معطر شدن کف خونه هم میشه.
و کار دیگه ای که کرد این بود که برای شستن ظرف و ظروف از مخلوط جوش شیرین و لیمو استفاده کرد. اینها رو با هم ترکیب میکرد، ظرفا رو با هم میشست، هم ظرفا پاک تمیز میشد از آلودگی و هم عطر لیمو میداد که شما میتونید به جای لیمو از حالا مواد دیگه ای هم استفاده بکنید. برای شمع‌ها به جای اینکه شمع‌های معطر مصنوعی از بیرون بخره، به جای اونها میومد از روغن و پوست از روغن پرتقال و یا پوست پرتقال خشک شده و همینطور نعنا، اسطقدوس، چوب صندل و عود استفاده میکرد. اینها رو توی خونه استفاده میکرد که خونه بوی هر روز یک اینا روشن میکرد، به خاطر اینکه خیلی دوست داشت، علاقه داشت که خونش بوی خوب بده. و شما هم میتونید از همینا استفاده کنید. میگم خود من هم خیلی تغییر دادم تو زندگیم، محصولات شیمیایی رو کلا از زندگیم حذف کردم. کلا که خب نمیشه حذف کرد، ولی تا اونجایی که میتونستم، که میدونستم اینها مشکل زا هستش، رو حذف کردم و سعی میکنم از مواد ارگانیک استفاده بکنم که خیلی مناسب تره و خیلی برای سلامتیمون مفید تره. و حتی برای شستشوی لباس ها هم به جای استفاده کردن از این محلول های معطر و ضد عفونی کننده، از ترکیب سرکه سفید، جوش شیرین و چند قطره روغن اسطقدوس استفاده کرد. سرکه سفید، جوش شیرین و چند قطره روغن اسطقدوس یا حالا روغن های معطر دیگه میتونید اینا رو با هم مخلوط کنید، بریزید توی لباسشویی و به جای اون محلول های معطر و ضد عفونی کننده که میریزید، اینها رو بریزید که هم باعث پاکیزه شدن لباس ها میشه از آلودگی و میکروب و هم باعث خوشبو شدن لباس هاتون میشه. و همینطور میتونید برای تصفیه هوای خونه، برای که هوای خونه‌تون پاک و پاکیزه باشه، میتونید از گل‌هایی که میتونن هوای خونه رو تصفیه بکنن استفاده بکنید. گیاهانی مثل آلوئه ورا، یعنی گلدونش و گیاهش رو بگیرید بذارید گوشه های خونه‌تون. از گیاه آلوئه ورا، اسطقدوس یا گیاهی که نمیدونم به فارسی من سرچ کردم بهش میگن گیاه مار، از اینها میتونید توی گوشه کنار خونه هاتون بذارید که اینها خیلی به تصفیه هوای خونه و پاکیزگی هوای خونه کمک میکنن و باعث میشن که بوی خوبی هم توی خونه ایجاد بشه. تمام این کارا رو وقتی که سارا انجام داد باعث شد که هم قاعدگی‌های خودش منظم بشه، دردهاش کاهش پیدا کنه نسبت به قبل که شدت خیلی زیادی گرفته بود، دونه های ریز بدن بچه‌هاش از بین بره و دیگه اون سردردای میگرندار خبری ازش نبود و کلا سعی میکرد که از این اسپری های خوشبو کننده یا مام زیر بغل هم خودش و همسرش استفاده نکنن و سعی میکرد که کلا به طور طبیعی و ارگانیک زندگی بکنن که هم خودشون و هم بچه هاشون در سیفتی کامل باشن. حالا اگر چیزهای بیشتری شما میدونید میتونید تو کامنت ها بنویسید که من و دوستان دیگه هم آگاه بشیم و بتونیم استفاده کنیم تو زندگی های روزمرمون. اینها رو استفاده کنیم که هم سلامتی خودمون و خانواده‌مون در امنیت باشه و هم اینکه زندگی سالمتر، شادتر و عالیتری رو روز به روز پیش ببریم. امیدوارم که همیشه تنتون سالم باشه، شاد و سلامت باشین، روز و شب خوبی داشته باشین. خدا نگهدار همتون.